دکتر جان پرسیدن که در ارتباط با گفتم یه پسره 3.5 ساله دارم آره دیگه 3.5 سال دقیقا که وقتی بستنی میخوره سری گلوش ورم میکنه و لوزه هاش خیلی بزرگ میشه، یه مدتی سرفه میکنه، بعد از 20 روز خوب میشه و همیشه هم گفتن که همینطوره. ممنون میشم اگر منو راهنمایی کنی. خواهش میکنم. من قبلا اینا رو عرض کردم. ببینید به بچه‌ها بستنی زیاد میدم. بستنی بسیار چیز خوبیه برای عزیزانی که میخوان استخوان‌مدیدشون محکم بشه. البته بهتره که سلب طبیعی بزنن. خب حالا سلب طبیعی کم گیر میاد، اینم خوبه، ولی مادرها گاهی اوقات توی تجویز این سری غذای جانبی، حالا غذا که نیست، این خوراک‌های جانبی خیلی تشدید میکنن و همیشه میدید هر روز بستنی میدن. درسته. بعد بچه بعد مدتی، بعد 2 سال 3 سال با سرماخوردگی های مکرر هر روز سرما میخوره، گلوش ورم میکنه، میارنش مطب. های تو چیکار کنیم؟ ما یکم بستنی رو که کم میکنیم اوضاعش بچه میبینید که ورمش اینا کمتر میشه. اگه میخوان که بحث دارویی باشه 2 تا مسئله رو مد نظر داشته باشن. یکی از کارهایی که انجام میدن اعمال یدوی که به طور مختصر آموزش میدم چیکار کنم، چون بچهای زیادی به مطب میان. اینو خواهشاً الان عزیزان یاد بگیرن، عزیزانی که بچه کوچیک دارن و یکسر بهشون بستنی میدن. بستنی رو هفته 1 بار یا 2 بار آموزش بدیم، بیشتر از این نخوره، بخصوصا که الان فصل زمستان ابتلا به سرماخوردگی پیدا میکنیم. گز علفی، حالا تو استان کرمان گز شهداد ما میگیم، گز منطقه شهداد یا همون، یا گز علفی اکثر عطاریا دارن. یه قاشق مرباخوری توی آبجوش حل میکنید، یکم خاک داره، تفاله داره، جدا میکنید، آب روشو داغ به مدت 20 روز میدید، هر روز مصرف کنید. دوما یک دارو هست به نام شکر تیقال میگن، بله. تیهار میگن، توش یه جانور میشکنید، جانورش جدا میکنید، یه قاشق چای خوری توی اسکان آبجوش حل میکنید، اون رو هم به مدت 20 روز میدید. مثلا گز شهداد رو صبح‌ها بهشون میدید، شکر تیغا رو عصرا میدید. پس این دستور خوراکی دارویش ما چیکار کنیم؟ با اینها میتونید کار کنید. گز شهداد مثل ترنجبین، شیخش اینایی. اما دستور دومی که میتونید اجرا کنید از کارا اعمال یداوی، یه مقدار روغن زیتون میگیرید یا نارگیل، هر کدوم داشتید، یه قسمت پایین گلو رو میگیرید، شروع میکنید ماساژ دادن برای خور و پف، برای کسایی که هی خلط پشت گلو دارن یا سینه‌شون میگیره به قول ما، یا حنجرهشون گرفتگی داره، هی اینجوری میکنن. بعضیا میان تونتونی کار میکنن، یا اونا که آب دهانشون رو نمیتونن قورت بدن، اونا می کار میکنن، با روغن شروع میکنن ماساژ دادن. ببینید رو تیروئید کار ندارن، یه قسمت پایین استخوان فک شروع میکنید یه 4-5 دقیقه ماساژ دادن با روغن. بعد همین قسمت رو یکم فشار میدید، لوزا میره بالاتر، بعد 2-3 بار با دست لوزا رو میدیم بالا. حالا ما قدیم که بچه بودم تو خانه یادمه، من اینو عرض کنم که تمام دستوراتی که ما داریم دستوراتی که تو خونه ها انجام میدادن و همینا جواب میده. یه دستمال میگرفتیم زیر لوزا رو میدادیم بالا. اون تو برای شما ممکنه سخت باشه، یا چادر میگرفتن میکشیدن لوزا رو بالا. شما راحت میتونید با دست اینو بدید بالا، اینجوری میکنه که لوزا بره بالا، جا میفته دیگه. بعد اون ورمش یواش یواش شروع میکنه، بعد مدتی ورمش کم شدن، آب دهان کمتر میشه، اونها که خرخر گلو دارن کمتر میشه، اونها هم که عفونت‌های مکرر گلو درد بچه‌ها هستن، ما میگیم تانسیل، ورم میکنه یا عفونت داره، ورمش کمتر میشه، عفونتش کمتر میشه، این تکرر سرماخوردگی ها هم کمتر میشه. هر بچه دیدید سرماخوردگی داره، این کار رو براش حتما انجام دست شما در نکنه. حالا که بحث بچه هاست، یه سوال دیگه هم بپرسم. سلام، پسر من 11 سالشه، سردرد میشه. یه بار گفتن که CT اسکن کردم، گفتن که سینوزیت و میگرن داره. الان که مدارس شروع شده هر روز سردرد میشه. بله، گاهی هم میتونه سینوزیت باشه، هم میتونه سردرد باشه. نه جدا جدا ممکنه 2 تا مشکل داره. معمولا بچه‌ها خب الان کمتر، قدیم یکسر سوار دوچرخه میشدن سینوزیت میگرفتن. اگر سینوزیت باشه باید حتما 3 کار انجام بدن. یکی این که جوشونده هایی که مخصوص سینوزیت برای مدت
به مدت 1 ماه استفاده کنن. مثلا ترکیبی از استخودوس، تخم گشنیز، مرزنجوش، آویشن دم بدن، هر روز بخورن. بله. همراه با بخور سینوزیت هم باید بدن. بخور چی بدن؟ یکم اکلیل الملک، آویشن، گشنیز، همین ستا نداشتن، آویشن خالی، اونم بخور میدن. به مدت 1 هفته بخور بدن، به مدت 1 ماه هم، حالا 15 روز تا 1 ماه هم جوشونده میخورن اگه سینوزیت باشه. حالا بعضی وقتا روغن تو بینی میریزن، گاهی اوقات سر رو گرم میکنیم، دارو میدیم رو پیشانی بذاره، گاهی اوقات بخور میدیم که حالا من زیاد بهش چینی میکنم. اما اگر میگرن باشه، کی میگرن ایجاد میشه؟ زمانی میگرن ما میتونیم بهش بگیم از لحاظ طب سنتی که بچه تا یا کودک تا میگه درس میخونم یا تحت فشار بحث میکنه، جدل میکنه یا فعالیت زیاد میکنه، سردرد میشه. معمولا اینها میگرنه. برای اینها 2 کار انجام میدید: 1 درمانهای خوراکی، 2 اعمال یداوی یا درمانهای موضعی. برای خوراکشون 1 دستور ساده که بخوام عرض کنم، ترکیبش مثلا ترکیبی از استخودوس، گل گاوزبان و تخم گشنیز، همین 3 تا کافیه. اینا رو آسیاب میکنید با شکر، مثلا از هر کدوم اینا 10 گرم شکر 2 برابر، شکر 1 استکان آسیاب میکنید. روز 1 قاشق چای خوری تا مربا خوری میدید، با شیر داغ حل میکنید میدید بخوره. بله. برای میگیره. حالا ما یک ترکیبی داریم خودش 10-12 قلم زیاده، اون گل سرخ داره، هل سبز داره، چیزا مغز بادام داره. دوم درمانهای موضعی، میان سر رو هم میچسبونن گاهی اوقات. با چی بچسبونیم؟ یعنی در واقع میخوان سیستم مغزی رو هم تقویت کنم. ساده شو بخوام بگم، چند بار عرض کردم، روغن گاو همه جا گیر میاد. میگید هفته 1 بار جمعه سرشون رو چرب میکنن صبح تا ظهر، بعد ظهرم میشورن به مدت 1 ماه 4 باری کار میکنن. یه از این. حالا ما تو کرمان گاهی اوقات میگن کرمونیا میگن تیغ داغ، قدیم میگفتن الکی، یه داغ میکنن سر رو، هم نقره داغ حتما شنیدید، تقریبا شبیه همونه. 2-3 تا تیغ هم میزنن مثل حجامت. گاهی اوقات این کار رو هم انجام میدیم تو، معمولا سردرد راحت جواب میده. حالا منتها سادهش همون که عرض کردم، میتونید فکر کنید که این 1 میگرنه و درمانش هم ترکیبی از استخودوس، حالا چه به صورت دم کرده میتونید دم کردن بخورید، یعنی استخودوس، سنبولاتی، بهار نارنج، یه فرمول دیگه، اینا رو میتونید استفاده کنید. منتها اگه میخواید به صورت قوتو مصرف کنه، شکر رو، تخم گشنیز و گاوزبون و استخودوس. بسیار عالی. دستتون در نکنه.